یکی از هنرمندان به نام ایرانی هم اینجا تشریف دارن، جناب آقای بزرگمهر. به افتخارشون دست آنچنانی بزنیم. استاد اینجا شما رو ببینن. ماشاءالله یکی از خوشتیپ‌ترین هنرمندا هستن، یعنی کت‌هایی که می‌پوشن و لباسی که می‌پوشن منحصر به فرده. استاد این شما، خانم فرد خانم تشریف بیارید، افسر گرامیشون. سپاسگزارم از شما. من واقعا درود میفرستم به همه ایرانیانی که در هر جای جهان هستند، به فکر آزادی و آبادی ایران هستند. از ماندانای عزیز و حمید نازنین و از تلویزیون شما سپاسگزارم که این نوروز رو بیشتر از هر پیش شادمانه تر میگیرن و به شما افتخار میکنم و واقعا خسته نباشین. این همه ایرانی های فریخته و ارجمند رو اینجا جمع کردین از هر طبقه و گروهی، واقعا به همشون تبریک میگم پیشاپیش نوروز رو، نوروز پیروز، با امید آزادی و آبادی ایران عزیز. درود بر شما. افتخارشون دست بزنید، خواهش میکنم. زنده باشید. به افتخار دکتر افشین آقای فر، یه دستان چنانی. ماشاءالله. افشین جان یک دنیا تا من دیگه نمیدونم چجوری تشکر کنم. زبونم قاصره. عیدت مبارک. سال نو همتون مبارک باشه. لطف کردین اومدید خونمون رو منور کردین. واقعا بدون وجود شما این خونه اصلا هیچ معنی برای ما نداره. مرسی که اومدین و این مهمونی برای آقای شبخیز و خانم شبخیز که 40 سال زحمت کشیدن شادی رو آوردن به خونه ما بوده، قصدش این بوده و مناسبتش با سال نوروز، این نوروزی که داره میاد همزمان شده و همه رو با هم جشن میگیریم. و در ضمن چند سالگی رادیوتونه؟ یک سالگی رادیو و 40 سالگی تلویزیون و 40 سالگی تلویزیون. به افتخار این زوج هنرمند واقعا دست بزنید. زنده باشید. ولی رو کیکمون نوشتن 35 سالگی. من گفتم 35 سال اومدیم لس آنجلس. پس این دومین اشتباه زندگی بود. من خیلی دوست داشتم که پریسای نازنینم اینجا بود. پریسا اگر اینجا باشه، و واقعا باید ازشون تشکر کنم، هم از افشین عزیز هم از پریسای عزیز. حالا من براتون بگم داستان چی بود. 2 سال تموم بود افشین آقای فر عزیز، دکتر افشین آقای فر عزیز به من میگفت آقا من بچگی با تو بزرگ شدم، برنامهاتو میدیدم، دلم میخواد یه مراسم بزرگداشت رو بگم. گفتم والا افشین جان من احساس پیری میکنم اگه این کارو میخوای بکنی. در ضمن اگه من کی هستم که میخوای بزرگداشت منو بگیری؟ تو نظر لطفته. گفتم بس بهترین راه اینه که جشن نوروز رو برگزار بکنیم که یک بهانه خیلی خیلی بزرگتره. دستش درد نکنه، قبول کرد که این واقعا شاید هر کسی این کارو نکنه، ولی این بزرگواران هم افشین عزیز و پریسای عزیز این زحمت کشیدن که واقعا ازشون ممنونم. به افتخار پریسا آقای فر عزیز. به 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 عید همگی مبارک. خیلی خوش آمدید. امیدوارم که سال جدیدی که در راه داره صدای پاش بیاد سال بسیار خوبی برای همگی شما عزیزان باشه. خوشحالم که آقای شبخیز عزیز رو در کنار خودمون داریم. سرحال و سالم. این مهمترین نکته امسال بود که خیلی اذیتمون کرد. به هر حال مانی جان عید شما هم مبارک. مرسی پریسا جون، نبودیم و واقعا تشکر میکنم ازت. یعنی میگم پشت هر مرد موفقی یک زن دلیر و شجاع و دانا و هر چی بگم هست. باور کن. یعنی یه چیزی هیچ وقت قلاب نمی کنم. پریسا یکی از مدیریان بسیار بسیار خوبیه که من تا حالا دیدم. دست در نکنم. خیلی خوش آمدید. مرسی. دو تا فرزند گلم دارن، رایان و برندن. به افتخار این بچه های دست بزنی که حال کنن. مرسی. خیلی محبت کردیم. خب مرتضی جان حاضر هستی؟ آقای حیوی هم 4 تا از بهترین رقصنده ها را بردن. به افتخار آقای حیوی هم این دست آنچنانی بزنی. ماشاءالله. عید شما مبارک. مرسی از اینکه من رو اینجا داریم. خب بچه های
تلویزیون همشون واقعا تلاش کردن از صبح تا حالا، از همشون ممنون هستم، از آقای رضا کیهان، علی عزیز، علی سروش خیلی تشکر میکنیم، از پاول عزیز خیلی تشکر میکنم، به افتخارش دست آنچنانی بزنید که اگه نباشه کارهای ما پیش نمیره. سلام علیکم، احوال شما چطوره؟ فرخورم خدمت رو عرض کنم، بابا به افتخار مرتضی عزیز. خب این برنامه چون تلویزیونی هستش یه مقدار باید از این ساند و این چیزا از یه فیلترهایی رد بشه. یا آهنگ جدید براتون میخونم یا آهنگ یه خود قدیمی تر ولی هنوز جوون و جدیده، به شرطی که چیکار کنم؟ به شرطی که بیاین برقصی. حاضری؟ اگه میرقصم میرم جلو. برقصی؟ نه برقصی، برقصین همه بی خیال. برو برو جلو بگیر. اومده توی دلامون ریزه ریزه آرمانون
آهنگ تقریبا 27 سال پیش خوندیم، ولی انگار که دیروز خوندیمش. استاد برو برو برادر. ممنون. عید همگی مبارک.
در کنار دوست قدیمی خودم مرتضی برجسته ایستادم، کسی که با صداش اینقدر به شما لذت میده که در عروسی شادت میکنه، در مهمونی شادت میکنه، تو ماشین رانندگی میکنی خوشحال میشی، اگرم قرار غمگین بشی با آهنگاش غمگینت هم میتونه بکنه. بازم شادت همین داری شاد دیگه. ایشان سلام کردم، سال نوت مبارک. مرسی عزیزی جون، خیلی ممنون، تبریک میگم به بینندگان شما، دوستانتون، بینندگان تلویزیون، انشالله که خوش باشین. الان داشتم اونجا میگفتم 40 ساله که در این غربت آرزو کردیم که خدایا یه سال دیگه برگردیم. 365 روز دیگه به این کتاب تبعید ما اضافه شد. نمیدونم چقدر دیگه بعد این 365 تا اضافه بشه تا اینکه ما برگردیم وطنمون. انشالله که به زودی بتونیم برگردیم پیش هموطنهای خودمون، جایی که ریشه های ما تو اون خاک هست، جایی که متعلق به ما هست. و من آرزو میکنم که در کنار شما دوستان، تلویزیون، تلویزیون ها، رسانه ها، مردم ایرانی، همه این 6 میلیون آواره برگردیم به وطنمون، اون جایی که باید بسازیمش، دست به دست هم بدیم و بسازیمش. مو بر تن من ایستاد، چقدر قشنگ گفتی. امیدوارم که این آرزویی که کردی محقق بشه امسال و واقعا سالشه. و کار جدید چی داری؟ چی کار داری؟ مرتب تا بخوای خیلی فعالی ها، همش هم در حال پروازی از این کشور به اون کشور. اصلا این عیدیه که باور کنیم من تقریبا میتونم بگم یه دور و نیم دور کره زمین باید بچرخم دیگه. یه دور و نیم. ولی خب هیچ چیزی، هیچ خوشحالی بالاتر از این نیست و این افتخار من هستش که تونستم چند نسل رو در ایران خوشحال کنم. زمانی که خفقان بوده، اختناق بوده، تونستم این نسل رو خوشحال بکنم و انشالله گفتم شاد میکنی. شاد میکنم. و انشالله که این شادی ادامه پیدا کنه، همیشه دل مردم شاد باشه، در نوروز، در غیر نوروز همیشه براتون عید باشه، عزا برای مملکت ما تموم بشه، همیشه شادی و جشن جایگزینش بشه. آمین. واقعا واقعا دست درد نکنه با آرزوی قشنگی که کردی و دست شماها درد نکنه که ایام نوروز که ایامی است که آدم با خانواده میگذرونه، شما با خانواده بزرگتون میگذرونی و دل مردم رو شاد میکنی. واقعا درسته که من از خانواده‌ام 38 ساله که دور هستم، ولی یک خانواده بزرگ دارم، مردم ایران هستن که از طریق همین کنسرت ها، برنامه ها و این برنامه های تلویزیونی باشون در ارتباط هستیم و احساس میکنم که واقعا قربت رو تحمل میکنیم اینطوری. آمین آمین، موفق باشی. مرسی عزیزم، همیشه یکی یه دونه باشی. مرتضی برجسته یکی یه دونه. مرسی عزیزم، مرسی.